سلام دوستان، امیدوارم که حالتون عالی باشه. از جایی که شرایط برای ضبط خوب نیست، من این جلسه و احتمالاً یه دو سه تا جلسه آینده رو به صورت صوتی براتون قرار میدم و اینجوری احساس میکنم میتونم کیفیت بهتری بهتون ارائه بکنم، ولی خب عذرخواهی میکنم که تصویر خیلی مناسب شاید نباشه و حالت صوتی خواهد داشت انشالله. و حالا تو این قسمت میخوام در مورد اثرات آواها، صداها و موسیقی ها روی حاله صحبت بکنم. یه بحث خیلی جالبیه و چون دوست داشتم خیلی پرپیمون و قشنگ باشه دیگه به صورت صوتی براتون ضبط میکنم. انشالله که براتون مفید واقع بشه. ممنونم از حمایت های همیشگیتون. انشالله که در پناه خداوند نور و صفا باشید. بریم با هم آموزش رو شروع کنیم. به نام خدای مهربان. تو این جلسه میخوام در مورد اثرات صداها، موسیقی ها، آواها براتون توضیحاتی رو ارائه کنم که بسیار بسیار مفیده و خصوصا تو دنیای امروزی ما به شدت دوستان تحت تاثیر آواها، صداها و موسیقی ها هستیم و فرد حاله بین و فردی که میخواد مراقب حاله انرژی خودش باشه و در نهایت مراقب چاکراهای خودش هم باشه، اینا هیچ فرقی نمیکنه، باید خیلی هوشیارانه تحت تاثیر اصوات و صداها قرار بگیره. خب چون ما اصلا با یه چیز ساده طرف نیستیم. صدای موج انرژیاییه خب که میتونه روی ساختار فرکانسی حاله تأثیر بذاره و تحت تأثیر قرارش بده دیگه. حالا هر کس بسته به شخص خودش متفاوت اون اثر رو دریافت میکنه، اما قطعا یه سری اثرات داره. بعضیشون حتی میتونن ساختار حاله رو به شدت تحت تأثیر قرار بدن تا چندین ساعت و اگر خب زیاد طرف تحت تأثیر اون موسیقی قرار بگیره مثلا کلا ساختار حالش عوض بشه. خودش هم شاید خیلی متوجه نشه ولی خب متوجه میشه، یعنی تغییر حال خودش رو، تغییر حالتهای درونیش رو متوجه میشه ولی شاید ندونه علتش از چیه. اگه بخوام دقیق‌تر بهتون بگم، بعضی صداها انقدر منفی هستن که ممکنه حاله رو پاره کنن، حتی حاله رو مثلا سوراخ بندازن یا مثلا خطوطش رو بریده بکنن، از اون یک دستی درش بیارن. بعضیشون هم برعکس تقویتش میکنن، زیباش میکنن، شفافش میکنن. و مخصوصا برای مدیوم ها که بدن و روان و اون حاله در واقع خودشون همیشه خیلی بازتر مدیوم ها و نسبت من، یعنی چی بازتره؟ منظورم اینه که دریافت های انرژیشون خیلی لطیفتر و حساستره و زودتر متوجه میشن. این اثر رو خیلی پررنگتر متوجه میشن دیگه، به خاطر اینکه حالشون قوی تر اون انرژی ها رو دریافت میکنن. خب ببینید دوستان، هر صدایی یه طول موج داره. خب حالا دوستان از من این قضیه رو بهتر میدونن، من نمیخوام اون رو خیلی وارد این قضیه بشم. و هر طول موجی هم با یه لایه‌ای از حاله ما میتونه در ارتباط بشه. خب و مثلا شما یه آهنگ گوش بکنید، مثلا اینجوری بهتون بگم، یه آهنگ که گوش میکنی، خب این از طول موج‌های مختلفی تشکیل شده اون آهنگ و هر طول موجش با یه لایه‌ای از حاله شما احتمالاً میتونه ارتباط بگیره و اون رو تحت تأثیر قرار بده. مثلا صداهای بم بیشتر روی لایه های پایین ترن، مثلا مثل لایه های حاله ریشه یا لایه حاله مربوط به چاکرای خاجی مثلا. ولی خب صداها هرچی فرکانسشون بالاتر میره بیشتر مربوط میشن مثلا به اون حاله های روحانی ما یا حاله های لطیفتر اون که حالا توضیحاتش رو خدمتتون عرض کردم، مثل حاله های آبی فیروزه‌ای، حاله های آبی پررنگ، حاله های بنفش. اینها خب لایه های روحانی ما هستن دیگه. حتی مثلا لایه های سبز ما هم تا حدودی روحانی میشه و خب اینا اینجور مواقع فرکانسی که بالا باشه روی اینا اثر میذاره. خب به خاطر همین اگر که به فرض مثلا یک حالبینی یا یک مدیومی
وارد مکانی بشه که تو اون مکان صداهای خشن، صداهای جیغ جیغ یا مثلا موسیقی با ریتمای خشن و سریع باشه. یعنی چی میگم؟ این مدل ریتم خصوصا مثل موسیقی راک و نمیدونم هیوی متال و یه سری موسیقی خاص غربی هستن که اصلا انگار اینا رو درست کردن که آدمیزاد رو نابود کنن. بعد شما وقتی زیاد تحت تاثیر این مسائل قرار میگیرید، حال شروع میکنه به لرزیدن یا مرور سوراخ شدن، جمع شدن، کوچولو شدن. من قبلا خدمتتون عرض کرده بودم اونایی که حالشون ضعیفه یا چاکراشون ضعیفه، معمولا حالشون فقط دور همون محوطه‌ایه که اون چاکرا هست. یعنی دیگه اصلا بیشتر از این توان نداره که خیلی پخش بشه، توان پخش نداره توی کل کالبد و معمولا شما اطراف همون مرکز چاکرا ممکنه اون رنگ رو حالا تا حدودی ببینید. بعضیشون هم که انقدر گرفته است که اصلا واقعا درست دیده نمیشه. و خب اینا وقتی تحت تاثیر این موسیقی ها، این صداها و این امواج قرار میگیرن، ناخودآگاه حالشون شروع به جمع شدن میکنه و ممکنه حتی مثلا شما حالا عروسی ها خب خیلی موقع صداهای خوب و شادی آور هم هست، ولی خب کم پیش میاد. مثلا شاید توی یه سری پارتی های خاص مثلا همچین اتفاقایی بیفته که یک سری موسیقی های تند و خشنی بذارن که خیلی آزاردهنده است و افرادی که خب زیاد توی این محیط ها هستن دوستان اصلا چیزی که از حرام از شمسه. فقط یه نگاهی واقعا به حالات درونیشون، روحیاتشون بکنید، خودتون همه چیزو متوجه میشه. اصلا نمیخواد چیزی من بگم. و زیاد توی این محیط هایی که این موسیقی ها هستن قرار بگیرید یا این صداها اصوات هستن، جیغ، داد، فریاد، نمیدونم، نه حالا فریاد اثر خوشحالی و شادی، نه، اون فریادایی که یه مقدار حس خشونت درش باشه. خب یه جاهایی که خیلی کلام‌های بد میگن، مثلا مرگ میفرستن، هی نمیدونم فلانی نابود شه، نمیدونم فلان بشه، یه حالتای جوری، این خام هیچ فرق نمیکنه، نه حال شما رو تحت تاثیر منفی قرار میدن. اون حالتای گر گرفتن ممکنه بی دلیل براتون پیش بیاد، یا یه حس بی‌حوصلگی، یا حس کنید مثلا خیلی انرژیتون افت کرده. اینا نشونه‌های کسایی که حالا فعلا حال بین نیستن ولی میخوان درک کنن انرژی های محیط رو، برای اونا عرض میکنم خدمتتون. و ببینید اینم بهتون بگم، اینا حالا سوای موسیقی ها یه سری کلمات هم هستن که خب اینا کلمات منفی که خود توی موسیقی استفاده میشه، اونم خودش به اندازه موسیقی میتونه بسیار بسیار حتی عمیق‌تر، چون از جنس کلمه است و خیلی عمیق‌تر میتونه اثر خودش رو بذاره. و وقتی یه آهنگی مثلا مدام میگه من نمیدونم شکست خوردم، من نمیدونم افسردم، من فلان حالتم، فلان چیز بدم، حتی اگه موزیکش هم قشنگ باشه، تو داری اون چجوری میگن، اون دستور فرکانسی رو وارد حالت میکنی. میدونی چی میگم؟ اگه گوش دادن بهشون رو خیلی تکرار بکنی، بعضی وقت عاشقینن که آهنگای غمگین گوش کنن یا اینجوری مدل تخلیه عاطفیشونه، خب واقعا بهت بگم مثلا انگار یه مانترای برعکس داری میگی. خب یعنی یه مانترای داری میگی که انگار مثلا چاکراتو آلوده بکنه، چاکراتو مریض بکنه. خیلی چیز واقعا جدیه. کسایی که از این مسائل این مقدار آگاه میشن اصلا نمیتونن واقعا هر آهنگی، هر حرفی، و اصلا طرف اجازه نمیده که هر انرژی منفی وارد این کالبدش بشه، وارد این سیستم انرژیش بشه. خب به چه دلیل؟ به چه دلیل یه سری آهنگا رو شما آهنگایی رو گوش بکنید که به شدت چاکرای قلبتون رو مثلا دچار اختلال میکنه، دچار انسداد میکنه، حالا تا چند ساعت به هر حال، ولی خب وقتی زیاد تکرار بشه خب دیگه ممکنه اثراتش دیگه موندگار بشه. دیگه بهتون تو جلسات قبل گفتم ممکنه دیگه چاکراتون و اون حالتون الگو بگیره، یعنی الگو عوض میشه. ببین دوستان، مشکل در بحث این مسائل اینه که اگر تکرار زیاد بشه کم کم الگوهای حاله شما تغییر میکنه و وقتی الگوهای حاله تغییر کنه ناخودآگاه اثرات خودش رو توی بدن شما میذاره، چه بخوای چه نخوای، اصلا تعارف نداریم توی این قضیه. پس اگر که به سلامتی خودتون اهمیت میدید، به سلامت انرژیایی و فرکانسی خودتون هم واقعا اهمیت بدید که خیلی از بیماری ها خصوصا توی عصر مدرن ناشی از همین اختلالات و تداخلات فرکانسی متاسفانه. چقدر صداهای
عجیب است. ببینیم مثلا امواج وای فای خودش یه موج دیگه، حالا چجوری بگم، شاید صدا نداشته باشه ولی موجه به هر حال. ببین اینو دائما شما توی حاله بدنتون تحت این امواج هست به صورت مختلف، به صورت‌های مختلف، ماهواره‌ای، نمیدونم هزار مدل که دیگه خودتون بهتر میدونید. به اندازه کافی حالا تحت فشار هست. حالا شما مثلا بیاید این کارا رو هم انجام بدید که دیگه هیچ، و خب خیلی میتونه براتون مضر باشه. و ببینید بعضی صداها حتی ممکنه که اصطلاحاً بهشون میگن تداخل میان بعدی ایجاد بکنن. حالا اینی که الان میخوام بهتون بگم دوستان، جزء اون رازهاییه که حالا اساتید بزرگ واقعا به کارش میگیرن و دارم بهتون میگم که بدونید. ببینید بعضی صداها هستن که حالا صداهای خاص، خب اینا یه سری ریتمای خاصی موقع تولیدشون اینا استفاده میکنن، یه سری اساتید که اینا چیکار میکنن، میان یه سری پورتال ها رو باز میکنن، پورتال های میان بعدی باز میکنن، پورتال های میان لایه‌ای باز میکنن با یک سری صدا فقط ها. یعنی اینقدر صدا میخوام بگم قدرتمنده. خب مثلا یادم یه ویدیو دیده بودم از یکی از این استادا، فکر کنم هندی بود، نمیدونم هندی بود، کره‌ای بود، کجایی بود، این با یه تنین خاصی با کاسه تبتی بعد میومد پورتال باز میکرد، یا یک سری حالت صداهای خاصی با یه امواج سینوسی خاصی اینا تولید میکنن، بلدن دیگه. به هر حال من الان توی ویدیو هم بود در مورد یادم در مورد همین عرفان ها بود صحبت کرده بودم، یادم نیست دقیقاً، ولی خب ویدیوش توی کانال هست، تفاوت عرفان اسلامی و عرفان تصوف فکر میکنم. گفتم این صوفی‌ها بعضیشون یه مدل خاصی که مثلا ذکر میگن، جلسات ذکری که میگن، اونا دیوونه نیستن، اونا ادا اطفار نیست. ببینید اونا از قصد اون حالت رو میکنن که یه رازه که از قصد اونجوری اون فرکانس رو تولید کنن، یعنی بتونن اون پورتال ها رو ایجاد بکنن و بتونن اون انرژی ها رو به صورت خاص تولید بکنن، نه اینکه مثلا دنبال ادا اطفار در آوردن باشن. شما مثلا جلساتشون رو نگاه میکنی میگی اوه اینا چرا دیوونه بازی دارن برمیارن، نه، اون مدل سماع خاصی که مولانا انجام میداد این باعث میشد که با یه فرکانس خاصی اون صداهایی که اون ذکرهایی که میگفتن تولید بشه و اون اثرات رو براشون داشت. حالا الان نمیخوام واردشون بشم. و اینا از طریق، ببین شما حتی از طریق صدا میتونید با یک سری موجودات حتی ارتباط بگیرید. یعنی اینقدر فرکانس قدرتمنده، اینقدر میتونه اثر صدا قوی باشه. خیلی موقع مثلا میبینی کسی با صدا یک اعلامی میکنه، مثلا میبینی اعلامش توی یک سری لایه‌های موازی میپیشه و خصوصا اگر زیاد این کارو بکنه، اعلامش توی مثلا فلان بعد میپیشه و یه سری موجودات ممکنه جذبش بشن یا خاصه ای داره، نمیدونم، بعضی اینجوری بودن دیگه. حالا بعضی‌ها که در جهت مثبت استفاده میکردن، بعضی در جهت منفی استفاده میکردن، ولی منظورم اینه که این صدا رو دست کم نگیرید و صدا هیچ وقت از بین نمیره. حتی فکر میکنم جدیدن دانشمندا ثابت کردن که اصلا صدا از بین نمیره. یعنی صدایی که تولید میشه و توسط خصوصا انسان تولید میشه توی فضایی، اون صدا هست، تا ابد هست. و حتی خیلی جالب بود، حالا شنیده بودم که حتی می‌خواستم مثلا از این تکنولوژی استفاده بکنن که بعداً بیان مثلا صداهای پیامبر، صداهای اون صحابی پیامبر رو بیان بررسی بکنن، ببینن واقعا چه اتفاقاتی در اون برهه‌های تاریخی افتاده و مثلا پیامبر چه جایی که پیامبر میدونستن مثلا نشسته صحبت کرده اونجا می‌خواستن برن همچین تحقیقاتی بکنن، ولی دیگه نمیدونم رفتن سراغش یا نه، ولی قطع به یقین در آینده خواهند توانست. یعنی هر صدایی که توی محیطی تولید شده باشه، این ارتعاش، این فرکانس رو احتمالاً در آینده خواهند توانست که برگردونن و بفهمنش و برای من و شما بازخوانیش بکنن. حالا اگر شما یه دوست حالبین داشته باشید یا دوست مدیوم داشته باشید، مثلا بشینید با همین آزمایش رو انجام بدید که بشینید توی اتاق مثلا یه موسیقی با یه ریتم تند و ناهماهنگ با بدن رو، خب مثلا یه موسیقی هیوی متال خیلی سنگین و بدجور، بشینید توی محیط در واقع پلی بکنید و حالا خودتون و دوستتون سعی کنید حاله همدیگه رو ببینید. احتمالاً این تصویر رو خواهید دید که یه حالت شکست نور توی حال به وجود میاد
و انگار که خطوط اون حاله، انگار مثلا اون پیوست‌های نوری انگار دارن از هم تیکه تیکه میشن و قشنگ متوجه میشید که این صدا اصلا با بدن هماهنگ نیستش. دوستان یکی از بدترین صداهایی که یعنی میتونید گوش کنید و در معرضش قرار بگیرید که خب خدا رو شکر خیلی هم این اتفاقا رو نمیفته مگر من خدایی که کارشون اینه، اون صداهای مته و دستگاه برش و اینجور چیزاست. اصلا یه موجای مخرب اینا دارن که باورتون نمیشه. به شدت اون امواجای مغزی رو هم به هم میریزن. یکی از صداهای دیگه که حالا شاید خیلی تو معرضش قرار بگیرید جیغ بچه، جیغ، کلا صدای جیغ هم خیلی بده، یا بعضی زنان با یه حس شدید جیغ میزنن، اونام لایه های عاطفی حاله رو میلرزونن چون خیلی صدای قدرتمندیه دیگه. و ببینید دوستان اصلا حتی شما وقتی یه جیغ بدجور که میزنی اون درست حاله شما رو میلرزونه و اگه یه موجود ضعیف بدبخت بیچاره اونجا باشه حتی ممکن اصلا نابود بشه، متلاشی بشه. نام هست. به خاطر میگم مثلا یهو تو خونه‌تون سعی کنید یهو جیغ بلند نزنید یا مثلا صدای خیلی شدید یهو ایجاد نکنید، خصوصا کسایی که خب مدیوم هستن، اینا چاکراهاشون خب انرژیای قدرتمندتر و پاکتری داره و وقتی که مثلا یه جیغ یهو بلند بزنه یهو مثلا میره پدر اون موجودات در میاد، اصلا واقعا خیلی اذیت میشن و حتی ممکنه نابود بشن، متلاشی بشن، با که تو لایه خودشونن ولی ممکنه یه اثراتی ازشون دریافت بشه. حالا اگر که شیطونی کرده باشن اومده باشن مثلا تو لایه های شما که دیگه حتی ممکنه واقعا نابود بشن، به راحتی نابود بشن یعنی اصلا نه چیز خاصی هم نیست. و خیلی مهمه و صدایی که ما تولید میکنیم خداوند این قدرت رو تو وجود ما قرار داده که صوت ما تولید فرکانسه. چرا ما مثلا ذکر میگیم فرکانس ما میره بالا؟ چون داریم اون انرژی رو دریافت میکنیم، انرژی رو میتیم با کائنات ارتباط برقرار میکنیم و کائنات اون انرژی رو به ما برمیگردونه قوی‌تر و در واقع پاکتر و صافتر. و کلامی هم که توی خصوصا آهنگا زیاد هست به اونام گفتم خیلی دقت بکنید، اینا خیلی مهمه. و کلا ببینید حالا دیگه توی فکر می‌کنم توی پاکسازی چاکرا گفتم دیگه خدمتتون دیگه، اینا اصلا ما چیز داریم، مانترا داریم. مانترا خودش باعث پاکسازی چاکرا میشه، یعنی خودش میتونه خیلی خیلی کمک کننده باشه. مانترا برای چاکراهای مختلف داریم. ما مثلا میایم چیکار میکنیم؟ میایم ذکر میگیم. حتی ذکرام چی؟ همینه دیگه. ذکرها وقتی با نیت‌های پاک هستش میتونه ارتعاش روحی فرد رو بالا ببره، میتونه اثرات داشته باشه توی چاکراهاش. و یه مدیوم حرفه‌ای اصلا بلده که از صدای خودش مثل یه ابزار کمک کننده برای خودش استفاده کنه، یه ابزار شفابخش، یه ابزار کمکی. حتی ممکنه شما مثلا بخواید با زمزمه کردن یه ذکری بیاید مثلا یه محیطی رو پاکسازی کنید. اینم هست. گفتم مثلا من بعضی موقع میان یه قرآنی تو خونه میذاری پخش بشه فقط برای اینکه محیط پاکسازی بشه، محیط انرژیش، سطح انرژیش بره بالا، موجودات مزاحم دور بشن. همه اینا با استفاده از اون ارتعاش و فرکانس صدا هستش. و مهمه که برای چاکرا وقتی مثلا میخواید از صدای استفاده کنید فرکانسش درست باشه حتما. ببینید دوستان این خصوصا این مدیوم‌های غربی، اروپایی، آمریکایی، بعضیاشون حالا بندگان خدا خیلی حالا اذیت میشن تا یه ارتباطی بخوام بگیرن. یعنی میان مثلا چیکار میکنن؟ فقط میان با شنیدن یه قطعه موسیقی وارد حالت اتصال میشن. یعنی موسیقی انگار براشون مثل یه ابزار باز کننده عمل میکنن و اینجوری ارتباط میگیرن، حالا با یه آوایی یا یه آهنگی. و من یادم حتی چندین سال پیش، یعنی مثلا بهتون بگم موقعی که مثلا 18-19 سالم بود، یه فیلم ترسناک دیده بودم که اون زن جادوگر به اسم اسلیپینگ هالووین، اسلیپینگ هالو، نمیدونم اسلیپینگ هالووین یه همچین اسمی داشت فیلم کنم، دادم دقیقاً ترسناک بود. بعد ما اصلا اون موقع هم که اصلا نمیدونستیم مثلا چشم سوم این داستانا چی، اصلا تو باغ نبودیم کلا. یه فیلم دیده بودم بعدها که مثلا برام یادآوری شد اون فیلم، متوجه شدم که اون زن داشت با اون آواها داشت مثلا اتصال میگرفت. مثلا اون زنه میومد چیکار میکرد؟ اون زن جادوگر یه آهنگی رو میخوند، خب یه چیزی شروع میکرد یه آهنگی رو میخوند و یه نوتی رو مینواخت، بعد اون موجود مثلا یا اون موجود شیطانی مثل هرکول بود، نمیدونم چی بود میومد از زیر درخت یا
میومد بیرون و مثلا میرفت گردن یکی رو میزد و برمیگشت. بعد اصلا بعد حالا این اولین باری بود که همچین تجربه دیده بودم و بعدم توی فیلم‌های دیگه‌شون هم دیدم که همچین کاری زیاد میکنن. یا مثلا میومدن چیکار میکردم، میومدن مثلا یه قطعه کدی رو، میگم قطعه کد ببخشید، یه قطعه آهنگ رو میزدن، همراهش هم یه آوایی رو میخوندن، بعد یه ارتباط میگرفتن، یا بعضیشون وارد حالت خرسه میشدن، بعضیشون وارد حالت خرسه نمیشدن، ارتباط میگرفتن. و میخوام بهتون بگم که اینا هم هست، یعنی اینقدر که یه سری افراد میتونن از صداشون استفاده کنن ارتباط بگیرن. واقعا شاید یکی از راحت ترین راه ها همین اصوات باشه که حالا نمیخوام در موردش خیلی صحبت بکنم که میگم چجوریشون بعضی استفاده های منفی ممکنه انجام بدن. با موجودات نورانی من کم دیدم با صوت بخوای مثلا این مدلی، خیلی بیشتر موجودات حالا خنثی یا تاریکی هستن بیشتر. با موجودات نورانی کمه، مگر میگم ذکرهای الهی و نورانی بگی، اونا با ذکر و قرآن و اینجور چیزا ارتباط میگیرن، ولی مثلا با یه آهنگ و اینا کم میشه که مثلا بتونید باشون یه همچین ارتباطاتی بگیرید. کلاً هم که ذکرهای معنوی، حالا دعاها، اینا تاثیرات خیلی مستقیم و خوبی روی حاله بدن ما داره، روی چاکراهای ما داره و پاک میکنه، شفاف میکنه، تقویت میکنه و اگر که تکرار بشه به مرور عرض کردم الگوهای نوری حاله شما رو تحت تاثیر قرار میده. امیدوارم که این جلسه براتون مفید واقع شده باشه. بازم دوستان عذرخواهی میکنم چون من جایی هستم، ولی دوست داشتم که مطالب ادامه پیدا کنه، یه فاصله زیادی بین مطالب نیفته، دارم به این شکل براتون ضبط میکنم ان شاءالله که مورد قبول و حمایتتون قرار بگیرم. به پایان آمد این دفتر حکایت، همچنان باقی به صد دفتر نشاید گفت. از فل حال مشتاقی ان شاءالله در پناه خداوند نور و صفا باشید. امیدوارم که به زودی دوباره برگردم خونه و بتونم با کیفیت بهتر در خدمتتون باشم. فعلا خدا نگهدارتون.